بهترین صدای زندگی تپش قلب تو است. ای آفتاب نازنین زندگی، همیشه درخشان بمان. تولدت مبارک مادر، مبارک زاد روزت مادری جان. نبیند غم وجودت مادری جان. تنت به درد باد و خاطرت شاد، که من گویم درودت مادری جان. از تو برای تمام اذیت‌های بچگی معذرت می‌خواهم مادر جان. امیدوارم قلبت هیچگاه از من گیله‌مند نباشد تا من همیشه خوشبخت باشم. زیباترین و پاکترین قلب را داری و من هنوز نتوانستم ذره از رنج‌هایی که از برای من کشیده جبران کنم. دوست دارت هستم تا ابد. زاد روزت مبارک مادر جان. امروز بهترین روز است، چون خداوند بهترین فرشته اش را آفرید تا اکنون مادری من باشد. زیباترین فرشته آسمانی من. خداوند تو را آفرید تا مادری من باشی. من به خود افتخار میکنم که چنین مادری دارم. قلب منی این آرزوی آخر است، گویم بهش در زیر پای مادر است. ای وای من قدر تو رو نشناختم، من را ببخش تنها به خود پرداختم. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخشو چراغ منزلم. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخشو چراغ منزلم. تو با بدیم ساختی و سوختی، تنها چراغ خانه را افروختی. هر جمعه ها چشمت به خواب جاده ها، شاید بیاید اما یوجی به جاده ها. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخشو چراغ